الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين. الصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. دوستان گرامی قدر، امروز هم که باشد به هدایت الله مهربان یک مسئله رو که امروز داغی روز است به سمع شما عزیزان میرسانم. انشاءالله در دوام صحبت همگان میدونید که این نوار برای همه برادرها درکاری است. ممکن مسئله ای را که من الان بیان میکنم بعضی برادرها ایرا نمیدونستند تا که آگاهی شوند و از این معصیت و از این چیزی که برای مسلمان حرام است دور باشند. فکر میکنم که اکثریت برادرها همین را نمیدونن. از الان من و شما اکثریت در ملک غریبی قرار داریم. عزیزان همه میدونه، یعنی فصل تابستان شده است، هوا گرم شده است. اکثر مسلمان ها امروز نظر میکنه یعنی همون شورتیک های میپوشن، شورتیک های به تن میکنن که از زانو بالا هست، یعنی سطر عورتشو میتوه. سطر عورتی مرد برادران فراموش نکنه که از تای ناف تا تای زانو هست. در دیگر مذاهب از بالای ناف تا بالای زانو هست. به هر حال سطر عورتی مرد از ناف تا تای زانو این پوشیدن فرض است برادران. این نزد جمهور علما هست، نزد جمهور مذاهب است. اگر کسی این را دیده و دانسته این کار کند که بگه برای من جایز است، برای من فرض نیست، با او انسان بیم کفر میرود برادران. یگان جای هزل شوخی نیست. به همین خاطر هر انسانی که بعد دیده و دانسته میدونه که فرض پوشیدن تا تای زانو را، باز بعد شنیدن باز همون شورتیکای کوتاه میپوشه، یعنی ترک سطر عورت میکند، اون تا بگاهی را به همون حالت میگردد مثل این است که تا بگاهی را زنا کرده است یا تا بگاهی را عرق نوشیده است. گناهش برابر همون است. به خاطر که در این هیچ شک شبهه نیست در فرضی بدن این. باز میگم که برای مرد از ناف تا تای زانو فرض است عزیزان دل. و چند نقطه مهمی رو میخوام در این بابت هم بیان کنم. در خوابگاه هایی که در کوارتیرهایی که زندگی میکنید بعضی برادرای هستن که میگوین که ما نمیتونیم در حین خواب کردن هم برهنه میکنن، خواب میکنن. و دیگر برادرها سوال کردن که ما در اوجا حضور داریم، این چگونه میشود؟ باز میگم برادرایی که صدای بنده را میشنوید، وقتی تو ترک سطر عورت میکنی در همون خانه خواب میکنی، او برادرها دیگر جای ندارن زندگی کنن، گناه همه را به کله میگیری برادر، فراموش نکن. و اگر برادرایی که هست خونه ای که الهیده در اونجا خواب کنن، در حالی که در اون ترک سطر عورت میکند، در همونجا خور در گناه او شریک میشه. به خاطر که شما یک بار بگیم برادرم، یگان جای کلونسالی و خردسالی نداره. این فرض برای همه فرضه برادرها. باز با تمام مسئولیت بیان میکنم، بعد دیده و دانسته هر کسی این را انکار میکند، هر کسی این را میگوید که ما حالی فصل تابستان است، ما در ملک غریبی هستیم، ما را برای ما جایزه این گونه رفتار کردن، او انسان در بیم کفر میرود. او انسان از زنش طلاق میشود وقتی که فرض انکار کند دیده و دانسته. به همین خاطر هوشیار باشه. میگه ملت رفت آیین زیده است. محمد بول میگه یک ملتی که آیینش ای دستش رفت، یعنی تقلید دنیای غرب کرد، اعضای او میگه رنگ همین خاک از هم شکست. میگه چخیلی که خاک در زمین بغلطتید میشه میریزه، هم تا آدم از بین میره نابود میشه. ما الحمدلله و المنه مسلمان هستیم، باید تقلید به دین خود داشته باشیم. هیچ بلای هیچ دردی به هیچ کنه میرسه که همون شورتیک های هستن که سنتی هستن، از ناف تا تای زانو را میپوشونن، اون گناه را استفاده برای اونها بهتر است، نه گناه هست نه دیگر. شرط نیست که امروز ما مثل همون زنهای تاجیکی که اکثریتشو برهنه کردن، خودشون فاحشه کردن، مردو را به زنا دعوت میکنن، برهنه کردن، مردو را همین گونه باشن. به همین خاطر از
همچی یک برادر غمخوار مراجعت میکنم که در همین باره احتیاط باشه، همین سطر عورت رعایت کنه، در هر حالتی که باشه سطر عورت رعایت کنه. در خانه خود تنها زندگی میکنه او دیگر است، لکن یک برادر خیلی زندگی میکنه او را رعایت کنه. اکثریت در غربی هست دیگه او برادر نمیتونه دیگه کوارتیر برای برزم این وقتی شما دیده و دونسته این کار میکنه، اگر بر حرام بدنش قائل است لکن میکنه، گناهش گفتم مثل عرق زنا هست، فراموش نکنه. پروردگار مهربان همه ما مسلمان ها را توفیق بدهد که عمل به دین خود داشته باشیم و از آن چیزی که الله حرام گردانیده است، از معصیت، از گناه های کبیره و صغیره دور باشیم. همگی من و شما را الله متعال هدایت توفیق پر نصیب کنه که احکام خدا را قبول داشته باشیم و از پیروی کفر، از عملهای کفر، منافقی، فاسقی و ما را در عصمت پناه خود نگه بداره. آمین.